تا حالا شده معنی اسم و فامیلیتون براتون جالب باشه، برین دنبالش، برین تاریخچه‌شو در بیارین؟ امروز می‌خوایم راجع به شخصی صحبت کنیم که یکی از ویژگی‌های ظاهری اسمتون براش مهم بوده. در 16 نوامبر سال 1971 یه دختر بچه‌ای بود که به داروخونه رفته بود که نسخه‌ای که توسط پزشک برای مادرش تجویز شده بود رو خریداری کنه. ولی بعد از اینکه از داروخونه اومد بیرون کلاً ناپدید شد. در حین این داستان یک دختر بچه‌ای توی بزرگراهی در شمال نیویورک که در حال فرار کردن از ماشین پشت سریش بود که کلاً از کمر به پایین کاملاً برهنه شده بود دیده شد. خیلی از راننده ها از کنار این دختر بچه رد شدن و اصلاً بهش توجهی نکردن و هیچ کدوم وای نستادن. و بعد از چند روز یه دوچرخه سواری که از حومه شهر راچستر در نیویورک در منطقه چیلی داشته عبور می‌کرده جسد این دختر بچه رو پیدا کرد. دختر بچه‌ای که الان داستانش رو براتون تعریف کردم کارمن کلون بوده. اولین قربانی پرونده ما که اهل راچستر شهری در نیویورک بود. بعد از پیدا شدن این جسد پلیس اومد 5 تا بیلبورد داخل شهر منتشر کرد که مردم اگر اطلاعاتی راجع به قاتل این شخص دارن بیان بهشون بدن و برای کسی که میاد این اطلاعات رو میده $6,000 جایزه در نظر گرفتن. قربانی دوم داستان ما واندا واکوویتز که دختر بچه 11 ساله‌ای بود که در 2 آپریل 1973 که مادرشون رو فرستاده بود به یک سبزی فروشی که برای شام سبزی بگیره و بعد از اینکه $8 و 52 سنت از اون سبزی فروشی خرید کرد و اومد بیرون کلاً ناپدید شد و کسی ازش هیچ اثری دیگه ندید. و بعد از چند روز که جسد واندا در خاکریزی در شهر وبستر پیدا شد تمام مردم راچستر همشون وحشت زده بودن. پلیسا دنبال این بودن که این قتل باز دوباره از کجا اومده، چجوری انجام شده و بعد از اینکه کسایی که صحنه رو دیده بودن، کسایی که تحقیقاتی که انجام داده بودن به 2 تا نتیجه رسیدن. یکی این که طبق گفته‌های شاهدین صحنه گفتن که واندا قبل از اینکه ناپدید بشه سوار یک ون قهوه‌ای رنگ شده بود. 2 اینکه وقتی که جسد کارمن و جسد واندا رو با همدیگه اومدن در واقع کالبد شکافی کردن و آزمایشاتی که روش انجام دادن متوجه این موضوع شدن که روی هر دو جسد هم علائم خفگی وجود داره هم آزار جنسی. قبل از اینکه سراغ قربانی سوم بریم، تا اینجا که قربانی قبلی رو بررسی کردین دوست دارم بدونم متوجه الگوی خاصی شدین؟ اگر شدین توی کامنت ها حتما واسم بنویسین. میریم سراغ قربانی سوم. قربانی سوم میشل مائنزا. میشل مائنزا یه دختر 11 ساله‌ای بود که توی 26 نوامبر سال 1973 دقیقاً تقریباً میشه گفت 6 ماه بعد از اینکه واندا به قتل رسید برای خرید رفته بود به مرکز خریدی که بعد اون ناپدید شد و جسد اون توی ماسدام پیدا شد. بعد از این قتل تیتر روزنامه ها تماما این شده بود که این 3 تا قتل دقیقا شبیه همدیگه اتفاق افتاده و عامل قتل این 3 نفر فقط 1 نفر میتونه باشه. خبرنگارها توی این داستانه که پیش اومده بود با یک خانومی اومدن مصاحبه کردن که اون خانوم گفته بود من یک دختر بچه که خیلی شبیه میشل بوده رو بیرون یک فست فود رستوران دیده بودم که دقیقاً تایید میزنه به این داستان که بعد از کالبد شکافی جسد به این نتیجه رسیدن که میشل قبل از مرگ ساندویچ برگر خورده بوده. و طبق اطلاعاتی که افراد مختلف پلیس دادن این بود که این فرد قدی تقریبا متوسط، سنی تقریبا میان سال و آدمی با ریش و موهای تقریبا تیره که پلیس اومد یک نقاشی خیلی ساده‌ای رو کشید که بتونه قاتل رو پیدا کنه که تصویرش رو الان در بغل من می‌بینید. بعد از قتل سوم پلیس به تحقیقات خودش ادامه داد و چند تا مظنون رو پیدا کرد. یکی از این مظنونین عموی کارمن کلون بود که همه بر این عقیده بودن که کسی که کارمن کلون رو به قتل رسونده همون عموشه. دومی شخصی که پیدا کردن که مظنونشون بود دنیس ترمنی بود. دنیس ترمنی کسی بود که به 6 آزار جنسی محکوم شده بود و اینو تا اون موقع که این تحقیقات رو داشتن انجام میدادن هیچ کس نمیدونست و طی این تحقیقات تازه به این موضوع پی بردن و وقتی که
توی گاراژ این شخص رو پیدا کردن. این شخص با یک اسلحه به سر خودش شلیک کرد. سومین مظنونی که پیدا کردن جوزف ناسو بود. جوزف ناسو کسی بود که به قتل 6 تا زن محکوم بود و 4 تا از این زنها دقیقاً با الگویی که ما الان داریم میریم جلو و الگوی داستانی ما دقیقاً مطابقت داشت. ولی قبل از اینکه به بند اعدامی‌ها ایشون رو بفرستن، متوجه شدن که هیچ مدرک اثبات بر این موضوع نمی‌کنه که شخصیت اصلی داستان ما این آدم باشه. از آزمایشاتی که انجام شد به این نکته رسیدن که دی ان ای که سر صحنه جرم واندا پیدا شده با هیچ کدوم از مظنونینی که سراغ داشتن مطابقت نداره. واسه همین هیچ کدوم از این مظنونین رو نمیتونستن به عنوان قاتل اصلی معرفی کنن. نویسنده‌ای که روی این پرونده سری تحقیقاتی رو انجام داده بود به نام مایکل بنسن بر این عقیده بود که میشل و واندا توسط یک نفر به قتل رسیدن، ولی قتل کارمن توسط فرد دیگری انجام شده. یک موضوعی وجود داره که روی این نظریه مهر تایید میذاره در واقع. اونم اینه که زمانی که کارمن داشته دزدیده میشده 2 تا مرد بالغ همراهش بودن که این نظریه رو پیش میاره که واندا و میشل توسط یه فرد مقلد به قتل رسیدن. الان رسیدیم به جایی که میخوایم الگوی پرونده رو با هم دیگه بررسی کنیم. قبلش میخواستم ازتون خواهش کنم برای حمایت از ما لطفاً اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین و اگر از این موضوعات و سابجکت ها خوشتون میاد چنل رو سابسکرایب کنید. اسم پرونده ABC کیلر یا آلفابت کیلر. کسی که افراد و دختر بچه‌هایی رو که کشته، اگر دقت کنین اسم، فامیلی و جایی که جسد رو انداخته حروف اولشون دقیقاً شبیه همدیگه است. مثل کارمن کلون که جسدش رو توی چیلی پیدا کردن. اگه دقت کنین حروف اول همشون سیه. و واندا والکوویتس که جسدش توی وبستر پیدا شد که اگه دقت کنین حروف اول همشون با دبلی شروع میشه. و میشل ماانزا که جسدش توی مسدان پیدا شد که حروف اول همشون با ام شروع میشه. جدیدترین اخباری که راجع به این پرونده منتشر شده در 22 مارچ سال 2022 الکسیز یک تیک تاکری بوده که اومده یک پستی رو گذاشته راجع به این موضوع که اومده ادعا کرده پدر بزرگ من همون آلفابت کیلره. این پست توی فضای مجازی 620,000 ویو گرفته توی یک روز و خیلی جالب بوده ادعایی که کرده. توی اون سال پدر بزرگش با واندا ارتباط نزدیک داشته. آخرین نفری که واندا بعد از ناپدید شدن باهاش ملاقات داشته دقیقاً پدر بزرگ الکسیز بوده و اون سال دقیقاً یک ون قهوه‌ای رنگی داشته که اگه یادتون باشه توی داستان واندا که مقتول دوم باشه بهتون گفتم قبل از اینکه ناپدید بشه سوار یک ون قهوه‌ای رنگ شده. و یک موضوعی که خیلی جالبه دقیقاً تو اون تایم سبزی فروشی داشته که توی زیر زمین سبزی فروشی گربه نگه می داشته که موشایی که اونجا میانو از بین ببرن. روی لباس هر 3 تا قربانی تار موی سفید گربه پیدا شده. تمام این ادعا رو انجام داده و خیلی چیزای دیگه هم گفته که من به صورت خلاصه براتون بیان کردم. در واقع این پرونده الان بسته شده به خاطر اینکه طبق ادعایی که کردن پدر بزرگ الکسیز از کشور خودش که در راچستر نیویورک زندگی می‌کرده مهاجرت کرده و دیگه نتونستن پیداش کنن. ولی در آخر داستان بازم هیچ دلیل قاطعی وجود نداره، هیچ مدرکی نیست که ما بگیم که ABC کیلر پیدا شده. هنوز هم هیچ کسی پیدا نشده ولی پرونده رو بستن بعد سالها. خیلی ممنونم ازتون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. ممنونم از نگاهتون.